با سلام و درود بینندگان و شنوندگان گرامی، من رضا حسین بر هستم و از لندن از استودیوی تلویزیونی جهانی کلمه با شما صحبت می کنم. امیدوارم که خوب و تندرست باشید در هر کجای جهان که هستید، علی‌رغم این همه مشکلاتی که وجود دارد و اصولا گفته می شود که هنر زندگی، خوب زندگی کردن در بدترین شرایط و شرایط سخت است تا توان مقاومت در انسان پدید بیاید که آن چیز را که نامناسب است و زندگی را برش تلخ کرده است از پیش راه خودش برداره. و زندگی همیشه همینجوری بوده. هر وقت که توانسته این مشکلات را حل بکنیم زندگی راحت شده و هرگاه که نتوانسته این مشکلات را حل بکنیم ناگزیر مشکلات بیشتر و بیشتر شده است. و اکنون هم همین طور هست. 47-48 سال است که جمهوری اسلامی مردم ایران رو در شرایط سختی قرار داده که اصلا در تاریخ نظیر ندارد. هزاران کشته، چندین جنگ و همه جنگ ها رو باختن، کار رو به اونجا کشیده که $1 7 تومانی رسیده به 180,000 تومان تا 200,000 تومان و این برای همه دنیا قابل فهم هست جز برای مقامات جمهوری اسلامی و تعدادی از کشورهایی که آن را حمایت می کنند و همچنان درباره کشتار 18 و 19 دی که حدود 40 تا 50 تا 89 هزار نفر یا 98 هزار نفر هم ذکر شده است سکوت کردند. بیرحمی هیچگاه تا این اندازه با بیمهری روبرو نشده است، آن هم از طرف کشورهایی که واقعا خودشون رو دموکراتیک و متمدن می نامند. از طرف دیگر مردم ایران همچنان مشغول نبرد هستند، همچنان میخواهند که راهی پیدا بکنند و مخالفینش هم در صدد این هستند که با هم جمع بشوند و راهی برای سرنگونی جمهوری اسلامی پیدا بکنند. ما مدت هاست که در این راه تلاش کرده ایم و چندین بار بزرگترین گروه های ایرانی رو دور هم جمع کردیم و به تفاهم هایی هم رسیدیم. اخیراً هم یک گروه تازه شروع به کار کرده به نام کنگره آزادی ایران که یک تعداد قابل توجهی رو هم تونسته جلب بکنه و خودش رو تأسیس بکنه و اکنون وارد عمل شده. دو شخصیت که عضو کنگره آزادی ایران هستند امروز دعوت شدند که در خدمتشون باشیم که در این زمینه صحبت بکنند و بگویند که چه نشانه‌هایی وجود داره که واقعاً کنگره آزادی با گروه‌هایی که قبلاً تشکیل شده تفاوت دارند و تا چه اندازه توانسته است تنوع و تکثر رو در جذب مخالفان جمهوری اسلامی جلب بکنند. آقای حمید بی‌آزار از شورای ملی تصمیم و که بارها زندان بوده و در ایران گرفتاری‌های زیادی هم پیدا کرده و آقای جوما بورش که هم از ترکمن صحرا است که در آغاز انقلاب جریان ترکمن صحرا رو که پیش آمده بود به مدت 1 سال هم با همراهی دوستانشون اداره می کردن. به هر دو مهمان گرامی سلام میفرستم و صحبت رو با آقای بورش شما شروع می کنم. شما خیلی کوتاه بفرمایید که کنگره آزادی چگونه پدید اومد و چگونه تحول پیدا کرده و الان به کجا رسیده؟ سلام به شما و جناب بی‌آزار گرامی و دوستان و بینندگان گرامی. کنگره آزادی ایران در اواخر ماه فوریه حدود 3 ماه پیش در لندن یک جلسه تشکیل داد و کسانی که این جلسه رو یعنی این کنفرانس بود، این کنفرانس رو فراخوان دادند، یه 15 نفری بودند که ابتکار عمل رو به دست گرفتند و در این راه همت کردن، قدم گذاشتن، گفتن که ما تمامی طیف‌های مختلف. ببخشید آقای بورش، اتاق فرمان لطفاً توجه داشته باشید که صدا انعکاس داره، لطفاً انعکاس رو برطرف بکنید. ادامه بدید آقای بورش. این گروه که ابتکار عمل رو به دست گرفته بودند یک سری افرادی رو از تمام طیف‌های جامعه، از
احزاب گروه های چپ تا احزاب گروه های راست و شخصیت های مختلف، از بگیم که سوسیالیست هاشون تا مشروطه خواهان، از جمهوری خواهان و من جمله از تمامی ملیت های ایران. عذر میخوام آقای بورش، ببخشید صدایتون انعکاس داره. تا رفع انعکاس و ایکو بشه با آقای بیازار ادامه میدیم و وقتی که صدا درست شد دوباره به خدمتتون برمیگردم. آقای بیازار، به شما هم سلام و درود میفرستم. شما چه فکر میکنید الان کنگره آزادی که شما از همون روزهای اول در جریانش بودید تا اکنون چه مراحلی رو طی کرده و به کجا رسیده است الان؟ با درود مجدد خدمت شما جناب بورش، دکتر بورش عزیز، آقای دکتر حسینبر عزیز، خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم. ببینید، در مورد کنگره آزادی یکی از به قول معروف جریاناتی هست که سعی کرده که در جهت همگرایی و همکاری همه سازمان‌های سیاسی که در طول این سالها بودن، این آخریش میتونه باشه، که در این زمینه تلاش کرده. همونطور که شما فرمودید سازمان‌ها و جریانات متعددی در طول این 48 سال بودن. کنگره آزادی اخیراً این کار رو شروع کرده و این که شما فرمودید، بله، این جریان میشه گفت که با خوشبختانه من اینطوری که من متوجه شدم، دوستان ما در شورای ملی تصمیم از همون ابتدا همونطور که شما فرمودید توسط خود شما و جناب بورش در جریان تحولات و فعل انفعالات کنگره آزادی قرار گرفتن. چندین بار ما از این دوستان مؤسس دعوت کردیم، در جلسات ما با هیئت مدیره و با سایر اعضای شورای ملی تصمیم نشست مشترک داشتیم با فعالینشون و اون ابهامات، سوالات، حتی پیشنهادات، کامنت‌های اگه بود دوستان میدادن که جناب مجید زمانی خیلی خوشحال شدن و از دوستان دعوت کردن که حتما به طور فعال با کنگره آزادی همکاری کنیم. ما هم این دعوت رو لبیک گفتیم و پیوستیم، هم به طور کلی پیام تبریک هم فرستادیم. اما تفاوتی که من دیدم در این چند جلسه اخیر در کنگره، سومین کنگرهشون هم مجمع عمومیشون هم دیروز تشکیل شد، تفاوتی که من دیدم اینه که به نظر میاد که دوستان دارن از تجارب تلخ گذشته به نوعی درس میگیریم. این خیلی امیدوار کننده است. یا از نواقصی که ما داشتیم، یکی از نواقص این بود که سازمان‌های سیاسی خانم‌ها بانوان درشون معمولاً دست بالا رو نداشتن. این کنگره آزادی خوشبختانه اینطوری که من می‌بینم خانم‌ها نقش بسیار موثری دارند، حتی درصد بیشتر از 50% در بسیاری از این به اصطلاح ارگان‌هایی که تشکیل شده، هیئت رئیسه و سایر ارگان‌ها، خانم‌ها بیشتر از 50 حدودا 60%. حالا آقای بورش بهتر در جریان جزئیات هستن چون ایشون عضو شورای مرکزی کنگره آزادی هستن. ما فقط به عنوان هوادار و به عنوان حامی هستیم در کنارشون. و نکته دوم اینه که جوانگرایی رو من میبینم که خوب پیش بود. نسل بعد از ما، نسلی که بین 40 سال تا 50 سال حتی کمتر از اون، ما میبینیم که در اینجا نقشای مؤثری دارن و این هم خیلی خوبه و خیلی امیدوار کننده است. سومین ویژگی که من در کنگره آزادی دیدم راستش نوع برخوردشون با ما طرفداران فدرالیسم هستش. نوع برخورد بسیار سازنده و همگرایانه بود، مخصوصا که اخیراً دوستان ما در فرکسیون ملیت ها مطلبی رو گذاشتند، اصلاحیه‌ای گذاشتند و با نظر بسیار مساعدی، همونطوری که من متوجه شدم با نظر مساعد و با درصد بالایی رأی مثبت آورد. این اصلاحیه حالا نمیدونم آقای بورش بهتر میتونن توضیح بدن، اساسنامه بود یا هر چی بود، با درصد بالایی. این سه ویژگی رو من به فال نیک میگیرم و امیدوارم که به جای خوب برسه. ویژگی چهارمی که باید داشته باشه و بخشی هم داره، نگاه و ارتباط ارگانیک و سازنده با داخل کشوره. چون شما میدونید که شورای ملی تصمیم در حقیقت از داخل کشور تشکیل شد، نیروهای تشکیل دهندش از داخل کشور بود. بله. ببخشید آقای بیازار، عذر میخوام صدای شما هم یک کمی ایکو داره.
از اتاق فرمان خواهش میکنم که این اوکار برطرف بکنن تا ببینیم که آقای بورش الان مجدداً دعوت میکنم که صحبت بکنند و امیدوارم که الان ایکو نداشته باشه صدایشون. آقای بورش شما ادامه بدید به اون چی میگفتید. مرسی، ممنون. صدا باز انعکاس داره یا که عادیه؟ جناب حسین بور صدای من حالا ادامه بدید عادیه؟ ببینیم که چی میشه. بله، همونطور که عرض کردم کنگره آزادی بنیانگذاریش حدود 3 ماه پیش بود که این عمل به ابتکار یک گروه 10-15 نفره عمدتاً هم نیروهای جوان و کاردیده کارشناس انجام شد. اینها نمایندگان مختلف، افراد مختلف و احزاب مختلفی رو از طیف‌های مختلف جامعه دعوت کردند که در لندن یک کنفرانسی تشکیل داده بشه و حول و حوش مسائل امروز و چگونگی عبور از جمهوری اسلامی در اونجا به بحث بنشینند، تبادل نظر بکنند. در اون جلسه کنفرانس یک شورای هماهنگی به عنوان میشه گفت که کمیته مرکزی یا شورای مرکزی یک گروهی که در آینده اسمش میبایست کنگره آزادی ایران باشه انتخاب شدند. در اون جلسه اسم کنگره آینده رو به رأی گذاشتند که با اکثریت قاطع کنگره آزادی ایران رو دوستان انتخاب کردند و از اونجا این کنگره پایه‌گذاری شد. حدود 1-2 هفته بعدش کنگره اولین مجمع عمومی خودش رو باز در لندن با حضور حدود 250 نفر تشکیل داد. این هم یکی از مشخصه هاش که نسبت به تمامی کنگره های قبلی در طول این 47 سال گذشته یا کنفرانس هایی که در طول این 47 سال گذشته تشکیل داده شده بوده. آقای بورش خیلی عذر میخوام، صدای شما ایکو داره، یک مشکلی در اتاق فرمان به نظرم وجود داره. اتاق فرمان لطفاً ببینید که چه مشکلی هست تا این ایکو برطرف بشه، چون به این صورت بسیار سخته که خود من هم بفهمم. حتما برای شنوندگان یا بینندگان هم همینطوره، ولی ببینیم که با آقای بیازار ادامه میدیم. امیدوارم که الان صدای آقای بیازار ایکو نداشته باشه. حالا آقای بوره شما شاید بهتر باشه که کامپیوترتون رو روشن و دوباره خاموش روشن بکنید. آره بسیار خوب. پس شما آقای بیازار خواهش میکنم شما ادامه بدید. بله، عرضم حضورتون الان صدا چجوری؟ این اکوی صدا الان برطرف شده؟ الان خوبه صدای ما؟ الان اکو نداره جناب حسین بور؟ حالا من ادامه میدم. شما بهتره. حالا شما ادامه بدید تا اتاق فرمان هم هماهنگ بکنه. ادامه بدید لطفاً. حتما. من داشتم میگفتم ویژگی چهارمی که راجع به ویژگی چهارم این سازمان ها به جرانت داشتم میگفتم که حتما بایستی با داخل کشور ارتباط ارگانیک و زنده داشته باشند، اگرچه امکانات به هر حال محدوده با توجه به اینکه محدودیت هایی هم ایجاد میکنن از قبیل اینترنت و غیر ذالک، ولی اگر یه جریانی بخواد واقعا برای ایران کار کنه، برای مردم ایران کار کنه، باید این موضوع رو حتما در نظر داشته باشه که انعکاس صدای ایران باشه، نه اینکه استقلال نداشته باشه اما استقلال رأی نداشته باشه. اما باید این رو بدونیم که ما در حقیقت منعکس کننده خواسته ها و صدای مردم ایران باید باشیم و این موضوع خیلی مهمه. من دیدم که در این زمینه هم کنگره آزادی مثل بعضی جریانات از قبیل شورای ملی تصمیم سعی کرده که از داخل کشور به نوعی واکنش‌هایی که نشون میده یا تصمیم گیری هایی که میکنه، به هر حال هر برنامه‌ای که داره سعی کنه نگاه دقیقی به تحولات داخل کشور داشته باشه. این موضوع خیلی مهم برای من هم جالب بود. دیدم که یک گروه موسوم به 17 نفر در اینجا نماینده داشت یا مثل همون برنامه بیانیه 14. خب آقای بیازار تا اونجایی که
آقای بیازر هنوز صداتون یک کمی ایکو در، امیدوارم که اتاق فرمان هم به صدای شما هم به صدای آقای بورش توجه بکنند. من هم خواهش میکنم شما خودتون کامپیوترتون رو یک بار خاموش رو روشن بکنید، شاید بهتر بشه. تا اون وقتا من با بعضی از اخبار بلوچستان برنامه رو ادامه میدم. در بلوچستان همچنان اوضاع و احوال متشنج هست و در 2 حرکت نظامی که انجام شد 4 نفر در بلوچستان و 4 نفر هم در زاهدان یا ایران شهر کشته شدند، ولی تعداد کشته شدگان همچنان بالاست. 2 نفر ظرف این چند روز از ماموران جمهوری اسلامی کشته شده که یک نفر یک مامور بومی هست به نام سیاهانی و 2 نفر دیگر هم کشته شدند که یکیشون پسر حمید نهدانی، یک مبارز بسیار بسیار بزرگ و برجسته بود و تمام عمرش رو تا آخرین روزش که زندگی میکرد صرف مبارزه کرد با جمهوری اسلامی. جلیل نهدانی که پسرش بود اون هم همین چند روز پیش کشته شد و پسر جلیل به نام محمد عمر نهدانی همراه ایشون کشته شد. بنابراین به نظر میرسه که الان مبارزه در بلوچستان به صورت دائمی و مکرر هست و در جواب حملات بیرحمانه جمهوری اسلامی هم تا اونجایی که تونسته واقعا بیرحمانه به مردم بلوچستان حمله میکنه، به علما حمله میکنه، به مخصوصا مولوی عبدالحمید تحت فشارهای بسیار بسیار زیاد و گسترده است. تمام فامیل ایشون هم زیر نظر هستند و مرتب هم احضار میشن به دادگاه‌های مختلف و در ضمن این رو هم میبینیم که جمهوری اسلامی عده زیادی رو دستگیر کرده در بلوچستان به عنوان جاسوسان اسرائیل یا امریکا. واقعیت اینه که در بلوچستان این جریانات واقعیت نداره. بلوچا ماموران هیچ کسی نیستند، جاسوسان کسی نیستند، خودشون دارند با زحمات زیاد برای دفاع از خودشون یک حرکات‌هایی رو انجام میدن، اون هم زمانی که بهشون حمله میشه. مثلا به حمله به خانواده نهدانی ساعت 6 صبح بامداد انجام شده، یعنی به منزل اونها حمله کردن، نه اینکه اونها به یک مقصدی دیگری حمله کرده باشن. در این میان چندین نفر دیگر رو هم از سوختبران کشتند. بسیار خوب. صدای خود شما هم اتاق فرمان یک کمی چی داره. به هر حال من این امیدوارم که تا به حال دوستان آماده شده باشند و صدایشون ایکو نداشته باشه. آقای جوما بورش، من خواهش میکنم شما صحبت بکنید ببینیم که صدایتون الان چطوره. بله. آقای بورش صداتون نمیاد. میکروفونتون بسته است یا صداتون؟ میکروفون بازه، ولی من فکر میکنم اشکال کار در اتاق فرمان هست. چون خب پس بفرمایید لطفاً. بله. من هم ادامه بدید آقای بورش. راجع به کنگره آزادی ایران صحبت میکردید و تحولاتی که شده. شما تا چه اندازه امیدوارید آقای بورش که این کنگره بتونه یک انعکاسی از جامعه ایران باشه و اون تنوع و تکثری رو که در آغاز قول میداد اون رو مراعات میکنه؟ کنگره آزادی چندین مشخصه داره که خودش رو از تمامی گروه هایی که در طول این 47 سال گذشته در عرصه سیاسی اپوزیسیون قتلم کردند فرق میکنه، متمایز هست. یکی این که ترکیب این
کنگره از تمام طیف‌های جامعه است، یعنی به مفهوم اخص کلمه یک کنگره کاملا متکثر هست. اگر شما خاطرتون باشه جناب دکتر حسین‌پور، ما با هم، خود شما هم حضور داشتین اونجا، اولین جلسه ای رو که در لندن در سال 2005 با حضور تمامی احزاب ملیت‌ها، حزب دموکرات، کمله، دوستان آذربایجانی، ترکمن‌ها، بلوچ‌ها، عرب‌ها، لرها، همه اونجا نمایندگان خودشون رو داشتن. نزدیک اگه اشتباه نکنم 25 تا 30 گروه ملیت‌ها حضور داشتن و ما در اونجا کنگره ملیت‌ها رو تشکیل دادیم. یعنی موقعی که کنگره ملیت‌ها در همون یعنی 21 سال پیش کارش رو آغاز کرد، تا همین حدود 1 سال پیش هیچ کدوم از گروه‌های به اصطلاح احزاب سراسری، یعنی غیر ملیت ها، حدوداً ما رو ایزوله کرده بودن. نه در کنفرانس هاشون ما رو دعوت میکردن یا اگر هم بگن ما دعوتشون میکردیم دعوت ما رو نمیپذیرفتن. این یک برخورد خب غیر وطن دوستانه بخوام بگم بوده و در جهت دموکراسی یا همگرایی، تفاهم و تعامل مطلقاً قدم بر مطرح میکنید. ببخشید آقای بورش، صدایتون همچنان انعکاس داره متاسفانه. آقای بیازر، من خواهش میکنم که شما از شما این سوال رو بپرسم که کنگره آزادی تا امروز توانسته که نظرات گروه های مختلف ایرانی رو در نظر بگیره و از هر گونه تندروی و یا حاشیه سازی خودداری بکنه. فکر میکنید که این تنوعی رو که در آغاز صحبت ازش میکردن، این تنوع رو الان در بر داره و میتونه با این تنوع نیروهای بیشتری رو جذب بکنه؟ بله، من فکر میکنم که صدام انشالله، امیدوارم که صدام خوب باشه. بله، من فکر میکنم که هنوز خیلی راه داریم که تا بخوایم در این مورد ما یه نظر کاملا روشن و واضح و قطعی بدیم. این قطعیت رو نمیتونم خدمتتون عرض کنم، ولی تا اینجا همونطوری که عرض کردم مقدماتش خوب بود. جلساتی که گذاشتن دموکراتیک بود، همونطور که گفتم تنوع در حد امکان بود، ولی اینکه همه جریانات و همه طیف‌های مختلف رو در بر بگیره یا اینکه بتونه همه طیف‌ها رو در درون خودش نگه داره و بتونن بمونن، این یه تجربه جدیدیه. ما تجربیات مشابه این ما میدونیم که به نوعی میشه گفت که نه حالا شکست خورده ولی موفق هم نشده. مثلا ما در شورای ملی تصمیم یک مشکلی که داشتیم مشروطه خواهان بودن. مشروطه خواهان و سلطنت طلب ها تعدادی بودن که سلطنت طلب بودن ولی به عنوان مشروطه خواه اومده بودن و بعد به محض اینکه بحث رهبری و این بحث ها پیش اومد ما احساس کردیم که دارن بحث های خارج از به اصطلاح مسائل دموکراسی خواهی رو وارد شورا میکنن. در مورد کنگره آزادی هنوز زوده که ما بخوایم تصمیم بگیریم یا به نتیجه قطعی برسیم، ولی من فکر میکنم که استارتش خوب بوده. تا الان هم سعی کردن به شیوه دموکراتیک عمل کنن، همونطور که در ابتدای صحبت عرض کردم. این نوع برخوردشون با مسئله ملیت ها موفق نبود، به خاطر اینکه خیلی زیاد صدای شما آقای بیازر ناگهانی قطع شد. ادامه بدید. الان صدا قطعه؟ صدای من دارین؟ بله ادامه بدید لطفاً. ولی با این سوال آقای بیازر، این مسئله فدرالیسم در این گروه مطرح شده، الان چه فکر میکنید درباره‌اش؟ ببینید، من که موضوع مشخصه، من یک جمهوری فدرال سوسیالیستی میخوام، ولی آیا کنگره آزادی چی کار خواهد کرد؟ کنگره آزادی با این پیشنهادی که ما در تفاهمنامه دموکراسی خواهان هم امضا کردیم یه جورایی متناظر و مشابه اون عمل کرد. یعنی گفت که ما در درون شورای کنگره
همونطوری که در تفاهم نامه امضا کردیم. ما در درون کنگره طیف‌های فدرالیست و همچنین طرفداران عدم تمرکز به سایر نهل‌های فکری رو داریم. یعنی همین که اینو حاضر شدن که فدرالیسم رو در کنار سایر نهل‌های فکری رسما وارد کنن، این یک حرکت مثبتیه به نظر من و میشه گفت که دموکراسی خواهان است. ببینید واقعیت اینه که یه اشتباه بزرگی یا یه غلط مصطلحی وجود داره که فکر میکنن که جامعه ما آمادگی پذیرش دموکراسی رو نداره، در حالی که جامعه ما این اشتباهه. ما نزدیک 45-6 سالی که با مردم ایران در حال تماس هستیم، فعالیت کردیم، شما هم ارتباطاتی حتما دارید. این اشتباهه که ما فکر کنیم جامعه ما آمادگی دموکراسی رو نداره و به این بهانه هر طیفی سعی میکرد که یک سری از مثلا آیتم های دموکراتیک رو مردم رو ازشون محروم بکنه. مثلا یه طیف راست، حالا هر چیز میشه بذارین، فکر میکنن که جامعه ایران آمادگی پذیرش فدرالیسم رو نداره. چون آمادگی پذیرش رو نداره، در نتیجه بهتره که فعلا حرفش هم نزنیم، زیر لحاف بذاریم یا زیر فرش بذاریم. یا یه تعداد دیگه هستن میگه اساسا ما بهتره که فعلا حکومت شورایی، حکومت جمعی رو بذاریم کنار، به حکومت فردی، برای اینکه جامعه ما آمادگی دموکراسی رو نداره. از این بر همه اینا به نظر من با تجربه شخصی که من دارم، با شناختی که دارم، فکر میکنم که اشتباهه. ما جامعه ما آمادگی پذیرش دموکراسی رو داره، منتها محرومش کردن. بله. حالا آقای بیازار صحبت‌ها رو با آقای بورش ادامه میدیم. ممکنه که این ایکو از طرف من باشه و یا از طرف تلویزیون، نمیدونم. ولی آقای بورش، من خواهش میکنم که چون اکثر وقت ما دیگه گذشت به این صحبت‌ها، من خواهش میکنم این رو بفرمایید که آیا شما فکر میکنید که این کنگره آزادی تبدیل بشود به یک نیروی بسیار مهمتر که بتونه گروه‌های متفاوت رو جذب بکنه؟ حالا گروه‌های ملیتی یکی هستند، بعضی از جمهوری خواهان که نیومدند و طرفداران مشروطه و رضا پهلوی و طیف‌های مختلف رو میتونی در یک برهه از زمان جذب بکنه و یا اینکه با اونها همکاری بکنه؟ اینکه سعی بکنیم، تلاش بکنیم که همه گروه ها، همه طیف های مختلف جامعه رو در زیر چتر یک حزب یا یک ائتلاف یا یک کنگره جمع بکنیم، این غیر ممکن است. ولی کنگره آزادی یک حرکت بسیار عاقلانه، منطقی و مطابق با واقعیات جامعه ما برداشته حرکت کرده، اینه که به نیروی ملیت ها، به نیروی مردمانی که به حاشیه رانده شدن پی برده. این نقطه قوت این کنگره هست. متوجه شده که چه نیروی بالقوه و بالفعلی در این ملیت ها، در این مردم به حاشیه رانده شده نهفته است. خب همتون اطلاع دارین که حدود 60 تا 70% جمعیت ایران رو ترک ها، کرد ها، بلوچ ها، عرب ها، ترکمن ها، لر ها، گیلانی ها و امثال هم تشکیل میدن. اون مرکز نشینانی که خودشون رو تمامیت خواه، منظورم احزابشون، گروه های سیاسیشون تلقی میکنن، اینها در اقلیتن. اینا همیشه جدا از این ملیت ها حرکت کردند و یکی از شکست های عدم موفقیت اپوزیسیون چه در داخل کشور چه در خارج کشور همین بود که این نیروی عظیم جامعه رو نادیده گرفتن و روی همون مسائل قدرت، تمرکز قدرت در مرکز و تمامیت خواهی و تک فرهنگی، تک زبانی تکیه کردند و نتیجه هم دیدیم که راه به جایی نبردند. بنابراین کنگره آزادی به این نقطه ضعف پی برده و اهمیت نیروی ملیت ها رو درک کرده و با تمام نیرو داره سعی میکنه که با تمامی این گروه ها همکاری نزدیکی داشته باشه و داره همکاری میکنه. خب طبیعیه که در درون همین کنگره آزادی افرادی هم هستند که تمامیت خواه هستند
و همون افکار قدیمی پوسیده رو که همون در چارچوب تک فرهنگی می گنجه که من اسمش رو میتونم بذارم ناسیونالیزم، حتی میشه گفت در چارچوب شوونیزم و حتی بعضی گرایشات هست که به نژاد پرستی بیشتر شباهت داره تا به وطن پرستی. اینه که به نظر من این کنگره طبیعیه که همه نیروهایی که فعلا در چارچوب خودش داره، ما 96 نفر عضو مجمع عمومی داریم، حدود 425 نفر هم عضو داریم، عضو کلی کنگره. در بین اینها طبیعیه که طیف‌های بسیار مختلفی هست، از جمله همین تمامیت‌خواهان که اینها رو همه رو ما نمیتونیم نگه داریم در چارچوب کنگره. اینها به تدریج یکی بعد دیگری، البته تعداد معدودی، این صف ما رو ترک خواهند کرد. ولی اون چه که عمده هست، اون چه که تعیین کننده هست، یک سری نیروهای دموکراتیک غیر ملیتی در چارچوب این کنگره دارن حضور دارن و فعالیت میکنن. اینا میمونند، خیلی مهم هست. و به ویژه تمامی ملیت ها تا تاریخ امروز همه عزم را جزم کردند که از این کنگره حمایت بکنن و این رو پابرجا نگه دارن و این رو تقویت بکنن. به نظر من در دراز مدت کنگره آزادی با اتکا به نیروهای دموکرات به طور اهم و با اتکا به نیروی ملیت ها به طور اخص موفق خواهد شد. بله، تشکر میکنم آقای جوما بورش. خب جناب حمید بی‌آزار، با شما ادامه میدیم. شما چه فکر میکنید الان در این شرایط بسیار حساس ایران که جنگ بین اسرائیل و جمهوری اسلامی مجدداً آغاز شده، درگیری ها ادامه داره و وضع مردم ایران روز به روز بدتر شده و جمهوری اسلامی هم تبدیل شده به یک کشور وحشت آفرین، نه تنها برای مردم ایران، برای تمام مردمان خاورمیانه. در چنین شرایطی واقعاً جمهوری اسلامی بیباکانه هم به کشتار در داخل ادامه میده، هم به حملات خارجیش در کشورهای همسایه به اسرائیل، به کشورهای عربی و اون چی که کشورهای عربی میگن که این یک وحشت بزرگی در میان کشورها ایجاد کرده و تبدیل شده به یک خطر دائمی. بنابراین در چنین شرایطی ما به عنوان مخالفان جمهوری اسلامی، به عنوان کسانی که تمام عمرمون رو در این راه گذاشتیم، چه راهی در پیش داریم برای مبارزه علیه جمهوری اسلامی؟ بله، عرضم بزرگتون که همونطور که عرض کردم، ما در خارج از کشور تنها وظیفه، شاید یکی از مهمترین وظایفی که داریم، همونطور که عرض کردم، حمایت از مبارزین داخل کشور باشه. اما یه سری حرکت‌های ایجابی هم ما میتونیم انجام بدیم. مثلا ما در یه جمعی، یک تشکلی یا یک به هر حال کارگروهی اگه اسمش بذاریم، 2 حرکت رو دوستان اتفاقا جوان ما متخصص ما آغاز کردن. و اون اینه که ما داریم کار میکنیم به طور دقیق روی این مسئله که چگونه اینترنت آزاد در اختیار مردم قرار بگیره و باید حتما از امکانات تکنولوژیک استفاده کنیم. امکانات یه سرمایه به هر حال کلانی میطلبه، حمایت مالی زیادی میطلبه. ببینید به محض اینکه شیر یا همون به اصطلاح کلید اصلی اینترنت بسته میشه، عامل اصلی که مردم میتونن با هم دیگه ارتباط داشته باشن یا اینکه در خارج از کشور بتونن از داخل کشور اطلاعاتی کسب کنن، بلافاصله قطع میشه. بارها ما اینو مطرح کرده بودیم، به ما میگفتن استارلینک دیدیم که نتونست اون خواسته ما رو برآورده کنه، چون یک سری باگ هایی داشت. یه سری تجربه این اخیر ما این بود که همون منجر به دستگیری بسیاری از دوستان ما در داخل کشور شد. همون استارلینک، این که ما فکر میکردیم که میتونه عامل ارتباطات بین داخل باشه و امنیت بالایی داره و مستقیم هم به ماهواره وصله و اینا، دیدیم که اشکالات امنیتی و تکنولوژیک و باگ داره به اصطلاح ما، به اصطلاح چیز. در نتیجه ما داریم این همچین کاری میکنیم. یکی از کارها اینه که ما بتونیم اینترنت سالم و وسیله ارتباطی رو بین مردم برقرار کنیم.
کار خیلی سنگینه، یه پروژه بزرگی شروع شده، نیروهای جوانی هم این کار شروع کردن، ما هم داریم باهاشون همکاری میکنیم. یکی از کارا اینه. یه کار دیگه اینه که ببینید جناب حسین، ما الان ما چند نفر از اعضای ما زیر اعدام هستن؟ شما خودتون در جریان دیگه. آقای محمد نیکبخت 2 برادرش حکم اعدام گرفتن. خیلی ها ما در لیست لعنتی اعدام رو ما داریم. دوستان دیگری، مبارزین دیگه داخل کشور. ما در خارج کشور خیلی مهمه که ما بتونیم ارتباطات و روابط ایجاد کنیم، حالا از طریق کفالت سیاسی یا هر ارتباطاتی و هر امکاناتی ما بتونیم کفالت سیاسی این عزیزان رو بر عهده بگیریم. 2 کار خیلی مهم رو ما بتونیم همین الان که چون شما در این فرصت کم از من سوال کردید، این 2 نکته خیلی مهمه: کفالت سیاسی تک تک افرادی که زیر حکم‌های سنگین هستند و یکم تلاش برای ایجاد اینترنت سالم و ارتباط و پاکیزه بین مردم. این 2 کار فعلا به عنوان دستگرمی شروع کنیم، آغاز کنیم. حالا کارهای دیگری هم هست که به مرور حتما صحبت می‌کنیم. بله، حالا آقای بیازار، چه خوب شد که شما صحبت از نیکبخت کردید، محمد نیکبخت که قبلا زندان شده بود، قبلا بهش تیراندازی شده بود و مردی بود بسیار شجاع. همینطور در کل خانوادهشون واقعا افراد بسیار شجاع و دلاوری هستند که از همون روزهای اول جمهوری اسلامی مبارزه رو علیه رژیم شروع کردند و اکنون 2 برادر هم که محکوم به اعدام شدند. من درود میفرستم به این خانواده بزرگ و همه زندانیان سیاسی مثل شاهرودی، خانم سپهری و تبرزدی و خانم ها و آقایان دیگری که در زندان هستند و واقعا چه رنجی رو میکشند و رنج تحمل میکنند. به خاطر من و شما مردم ایران باید قدر اینها رو بدانیم که کسی که حاضر هست از جان خودش بگذاره دیگه، این بزرگترین احترام رو باید پیش ما داشته باشه. آقای بورش، شما چه فکر میکنید؟ آیا ما در شرایط فعلی می توانیم امیدوار باشیم که یک ائتلاف بزرگی از نیروهای متفاوت تشکیل بشه برای اینکه مردم ایران در داخل واقعا هر چی توانستن کردند و اون همه کشته دادند، ولی در خارج مثل اینکه این ضرورت اتحاد و اتفاق خوب احساس نمیشه؟ ما یک دعوتی کردیم از نیروهای بلوچ که با هم متحد بشن و یک ائتلاف تشکیل دادیم و خوشبختانه خیلی جواب مثبتی گرفتیم. همینطور کردها، ترکها، ترکمنها، عربها، همگی اینها ائتلاف تشکیل دادن. چه مشکلی هست که اینهایی که در وسط ایران هستند و سابقه حکومتی هم دارند ولی اکنون نمیتوانند با هم ائتلافی بکنند که اون مشکلاتی رو که خودشون ایجاد کردند برطرف بکنند؟ چون در اون شرایطی که اکنون هست ما میدونیم که اهل سنت ایران که نقشی نداشته، بلوچا که در این شرایطی که الان بر ایران حاکمه که دخالتی نداشته، ترکمنها، عربها، کردها هیچ گونه دخالتی در پدید آوردن شرایط فعلی ندارند، ولی تمام چوبه ها رو هم خوردن و تمام زحمات هم متوجه اونهاست. الان این سوال مشخص: چرا این افرادی که در مرکز ایران نشستند و سابقه حکومتی هم دارند، حاصل حکومتشون هم همین شرایط فعلی است، چرا نمیتونند با هم تفاهم بکنند که یه ائتلافی در میان خودشون پدید بیاد؟ مسئله به نظر من فرهنگیه که در ارتباط مستقیم با دموکراسی قرار داره. اگه ما از تاریخ گذشته دور ایران صرف نظر بکنیم، در همین 100 سال اخیر ما در هیچ فازی از تاریخمون حکومت دموکراتیک نداشتیم، یعنی مردم دموکراسی رو تجربه نکردند. فقط یه دوره کوتاهی در دوره مصدق خب مردم با موازین دموکراسی آشنا شدن، اون هم که بعداً با کودتای سیاه، سازمان سیاه آمریکا
که محمد رضا شاه پهلوی رو دوباره سر قدرت نشوند آغاز شد. بنابراین دموکراسی این رو به ما می آموزه که ما همدیگر رو درک بکنیم، تفاهم داشته باشیم، انعطاف پذیر باشیم، به آزادی دیگران احترام بذاریم، به حریم دیگران احترام بذاریم و از این قبیل به هر حال مختصاتی که دموکراسی داره ما برخوردار نبودیم. بنابراین چه اونهایی که در ایران هستند و چه اونهایی که در خارج فعالیت میکنند با توجه به همین عدم وجود دموکراسی، عدم فرهنگ همدیگر را درک کردن، با هم کنار اومدن، دست به دست هم دادن و همدیگه تکیه کردن رو یاد نگرفتن. متاسفانه خب این طبیعی هم هست در کشوری که 100 سال تمام، همین 100 سال اخیر من منظورم است، از قبلش هم خب دیکتاتوری بوده. در 100 سال اخیر ما بجز رژیم های دیکتاتور رژیم دیگری نداشتیم و این رژیم ها از رضا شاه بگیریم تا همین رژیم خمینی بارها و بارها علیه مردم خودشون خشون کشی کردن، لشکر کشی کردن، دست و کشتار دادن، هزاران کشته بر جای گذاشتند و این همه جنگ به خود مردمشون، به مردم خودشون تحمیل کردند. بنابراین در میان خود مردم هم این همه فشار و ظلم و اجحاف و محرومیت و جنگ و کشتار طبیعی که جای پای خودش رو میذاره و در روان و روح این مردم تأثیر بسیار بزرگی میذاره و یک نوع ترس و التهاب و در ناامنیتی در ایجاد میکنه. همون وضعیت رو ما داریم. یک حالت ترامات ها رو میتونیم بهش عنوان گذاری بکنیم، اینه که چه در خارج کشور در داخل کشور بر اساس همین زمینه ها ما نتونستیم هم دیگر رو درک بکنیم و دور هم جمع بشیم و به نیروی بزرگی تبدیل بشیم و در آینده نزدیک هم به نظر من این اتفاق نخواهد افتاد. بله، تشکر میکنم. آقای بیازار، در حدود 7-8 دقیقه بیشتر وقت نداریم، ولی این سوال اساسی و بنیادی ایرانه: چطور کردها با هم متحد شدن، ائتلاف تشکیل دادن، بلوچ‌ها ائتلاف تشکیل دادن، ترکمن‌ها، عرب‌ها، ترک‌ها هم کم و بیش، ولی چرا این مردم داخل ایران، یعنی اصفهان و شیراز و مشهد و این مناطق، نمیتونند با هم متحد بشن و در واقع گرچه سابقه حکومتی دارند و میدونند که وقتی برای اینکه به قدرت برسند اتحادشون هست، ولی چه چیزی هست که واقعا نمیذاره اینا با هم متحد بشن یا ائتلافی تشکیل بدن؟ بله، از همون سالهای به قول معروف 6 میلیون دلاری دیگه جناب دکتر حسینپور که الان بخشی از صحبتایی که جناب بورش فرمودن به نظر من در پاسخ به همین سوال بود. ما مشکل فرهنگی مشکل جدیه جناب حسینپور عزیز، و بعدش هم آموزه هایی که بود. ببینید یه سری پیش‌داوری ها، یه سری، ببینید این تلویزیون ها، این مثلا روابط عمومی، چه میدونم، مدیاها و غیر و ذالک، در طول این 100 سالی که الان نام برد جناب بورش، در طول این 100 سال، از قبل هم که خب ما هیچ وقت اساسا ما قبل از انقلاب مشروطه که اساسا موضوعیت نداشت بحث دموکراسی، ولی در طول این 100 سال اخیر آنچنان کسانی که صاحب تریبون بودن، منبرها، جاهایی که برای تلویزیون ها و رادیو، عذر میخوام آقای بیازار، عذر میخوام، الان اتاق فرمان به من خبر داد که آقای دکتر صدرالاشرفی هم تونستند وصل بشن و چند دقیقه هم بیشتر وقت نداریم. آقای دکتر صدرالاشرفی، صدای منو دارید؟ آقای دکتر صدای منو دارید؟ قطع شده. خب اگر قطع شده دیگه که هیچی. خب آقای بیازار، شما بفرمایید. ببینید آخر کشور که یکیه، کشور هرچی هست یکیه، از مجموعه از
اقوام و ملیت های مختلف تشکیل شده. چطور هست که بخشی از اینها به سرعت ائتلاف پیدا میکنن، متحد میشن، ولی این داخل، این مرکز، اینا چه مشکلی دارند که با هم نمیتونند اتحاد بکنند؟ خیلی کوتاه لطفا. خیلی کوتاه. بله، من ببینید اگه شما کردستان یا اونجا رو میفرمایید، ببینید درد مشترک و اون به اصطلاح محدودی خاص، ویژگی‌های خاصی که دارن، اونها رو به هم نزدیک کرده. خوشبختانه دشمن خیلی کمک کرده این که ما بتونیم با درد مشترک به هر حال این مسئله رو با هم دیگه، دوستان ما در کردستان یا جایی این چنینی باشه. اما در گستره 1,648,000 کیلومتر مربع ایران شما طیف‌های کاملا متفاوتی می‌بینید و این در این مدت ما دیدیم که فشار افکار عمومی خیلی موثره. ببینید ما سال 2003 وقتی اومده بودیم برلین، یادتون هست که تو اتحاد جمهوری خواهان، ما در اونجا دیدیم که جمهوری خواهان فکر میکردن که واقعا اتحاد جمهوری خواهان، تو ما اونجا بحث اتحاد دموکراسی خواهان رو مطرح کردیم، سریع میگم، در اونجا ما دیدیم که هر گونه موضع‌گیری که میخوام بکنم، وقتی ما برگشتیم ایران دیدیم در عرض چند هفته چندین تیکه شدن. بعد که من دوباره با آقای شهید مداری تماس گرفتم، گفت که ببینید ما هر بار میخواستیم موضع گیری کنیم، تعدادی از دوستان مثلا جریان چپ یا جمهوری خواه ما که طرفدار اصلاحات بودن میگفتن بیانیه یا موضع گیری هامون طوری باشه که به تریج قوای اصلاح طلبها برنخوره، یا برعکس، به محض اینکه می‌خواستن یه صحبتی انجام بدن اونوری‌ها. یعنی این مسئله بوده که آموزه‌های اولیه بوده. خیلی از نیروهای چپ در ابتدای انقلاب اصلا به نوعی بحث ضد امپریالیسم بودن جمهوری اسلامی آنچنان مطرح کرده بودن و اصلاح طلبها. آقای بیازار اجازه بدید این سوال از شما بکنم. شما خودتون چپ هستید، الان با گروه‌های مختلف هم نشستید، با هم صحبت میکنید، اتحاد هم پیدا کردیم، چند تا گروه متشکل هم پیدا کردیم، ولی گروه چپ که یک آرمان هم که بیشتر نداره، یک آرمانی داره، چرا نتونستند با هم متشکل بشن و یک سازمان تشکیل بدن؟ لطفاً یکی دو دقیقه. ببینید آخه این آرمانی که شما میفرمایید، آرمان چپ، ما به هر حال معتقدیم به سوسیالیسم. به طور کلی هر کسی که خودش رو در این طیف خانواده ما میدونه به نوعی به سوسیالیسم معتقد، ولی در همون مشکل در شیطان به قول من در جزئیاته. یعنی وقتی شما میخوایی بیایی این رو پیاده کنی، این ایده بسیار زیبا رو، بعد میبینی که بسیار موانع متعددی هستش. ما در همین اروپا سوسیال دموکراسی رو داریم که در مقابل نوع نهلهای دیگر چپ موضع‌گیری بسیار گاهی اوقات خصمانه داره. یعنی این نشان دهنده تنوع و تکثر جامعه است. حالا هنر شما امثال ما اینه که ما بتونیم روی تاکتیک‌های معینی این کار انجام بدیم. چرایش در ویژگی‌های به هر حال فرهنگی و متعددی که من دیگه واقعا تلاشمون رو داریم میکنیم در جهت اتحاد دموکراسی خواهان، ولی خب به هر حال موانعی که همونطور که شما فرمودید جناب برش فرمودن وجود داره. امیدواریم برطرف بشه. من تمام. بله ببخشید آقای بیازار، آقای چند دقیقه دیگه بیشتر نداریم به پایان برنامه. آقای جوما بورش، شما چه میفرمایید؟ واقعا فرهنگ نقاط مرکزی ایران اونقدر متفاوته با فرهنگ مثلا کردستان، آذربایجان، بلوچستان، لرستان و جاهای دیگر که اونها تحت هیچ شرایطی نمیتونند با هم متحد بشن، حتی در بدترین شرایطی که خودشون ایجاد کردن؟ اینکه خب ما در ایران چون یک جامعه متکثری هست با فرهنگ‌های متنوعی هم روبرو هستیم. ما اگه جامعه ترکمن رو با جامعه مثلا بگیم که اصفهان مقایسه بکنیم، انگار که در مورد دو کشور مختلف و دو فرهنگ مختلف داریم صحبت میکنیم. ترکمن ها خب آداب و رسوم خاص خودشون رو دارند، زبان خاص خودشون رو دارند، گذشته تاریخی خودشون رو دارن، مذهب خاص خودشون رو دارن. به همون صورت اصفهانی ها یا تهرانی ها یا شیرازی ها. اینه که خب ما در اروپا مثلا کشورهای مختلفی داریم، آلمان و فرانسه و انگلستان و هلند و اینها. خب
در همسایگی هم دیگه زندگی میکنن، فرهنگ‌های مختلفی دارن. این همین وضعیت هم در مورد ما. خب آقای بورش ببخشید، اگر بلوچ‌ها، کردها، عرب‌ها، ترکمن‌ها هم مثل این مرکز نشینان شیراز و تهران و اصفهان بشن، اون وقت در کشور به طور کلی هر گونه ائتلاف و اتحادی غیر ممکن میشه. یعنی میشوند یک عده افراد که هیچ گونه احساس ترحم و نیکی نسبت به هم نمیبینند و همهش در حال اختلاف خواهند بود. ببینید، ما حالا هر ملیتی که میخوام داشته باشیم، حالا ترک، ترکمن و روس هرچی که هست، ما ایرانی هستیم. و وقتی که ایرانی هستیم به عنوان شهروند ایرانی تلقی میشیم. چون شهروند ایرانی هستیم باید از تمام منابع دولتی، مملکتی باید برخوردار بشیم و قدرت سیاسی هم بین این شهروندان باید تقسیم بشه. خب اینطوری نیست. بله، ببخشید آقای بورش، صدای شما هم قطع شد و برنامه هم به پایان رسید. تشکر میکنم از حضور آقای جوما بورش و آقای حمید بی آزار که در این برنامه با من همراه بودند و خیلی عذر میخوام که قطع و وصله هایی هم شد، یک مقدار بی نظمی شد به علت اینکه صدا منظم نبود. و اما آخرین سخنان مردم ایران و مخصوصا مرکز نشینان، اون چی که ایران الان ازش رنج میبره حاصل حکومت شمایی هست که مرکز نشین هستید، شیعه هستید، هرچی هستید، این مملکت در دست شما بوده و به اینجا رسونده. اگر خودتون رو متحد نکنید و کار درست و خیر رو پیش نبرید، در آن صورت معلوم نیست که سرنوشت ایران به کجا خواهد کشید. روزگارتون خوش، خدا نگهدارتون. تا فرصتی دیگر همه شما رو به خداوند میسپارم.